سلام و احترام خدمت بینندگان عزیز. ما اکنون در ساحه بند امیری ولایت بامیان هستیم که یکی از آثار و آثار باستانی قدامت خیلی ها تاریخی دارد. درباره از یکی از برادر ما که در اینجا من حیث مهمان هستند، در اینجا سفر کرده چکر آمده، میپرسیم درباره حالاتی بند امیری ولایت بامیان، وضعیت امنیتی بند امیر و دیگر مسائل. اسم شما برادر؟ اسم ما عبدالمجید صافی از باشنده اصلی ولایت کابل است. از کجا آمدین به بند امیر؟ ما از ولایت کابل به بند امیر دیروز آمدیم، در مرکز بامیان بودیم، امروز تشریف آوردیم. ماشاءالله. چگونه بررسی میکنین وضعیت عمومی ولایت بامیان، وضعیت بند امیر ولایت بامیان؟ ما از گذشته‌های خیلی دوری امید و آرزو را داشتیم که ما باید بند امیر بامیان بیاییم و اینجا را از نزدیک ببینیم. از علت اصلی و اساسی که ما آمده نمیتونستیم ناامنی بود که با فضل خداوند که ما دیروز حرکت کردیم، از میدان شهر بیرون شدیم تا دروازه بامیان. ما هیچ کس را ندیدیم که برای ما مزاحمت کنه یا کسی باشه که صد را واقع شد. و بالاخره وقتی که از مرکز بامیان امروز حرکت کردیم تا بند امیر آمدیم، طبیعت دیدیم، زیبایی‌ها را دیدیم، شهرکاری‌های طبیعت دیدیم، فضا را دیدیم و مجاهدین قدر زمینه را مساعد کرده بودن که ما مطمئن بودیم بسیار با یک قوت بالا حرکت کردیم و آمدیم و هیچ کس مزاحمت را خلق نکرد و بسیار لذت بودیم. ماشاءالله. تشکر از شما. انشالله العزیز مسئولین امارت اسلامی در ولایت بامیان و مردم ولایت بامیان همه ایشان مصمم به این هستند که از مهمانان داخلی و خارجی خود در اینجا به طریقه درست و احسن پذیرایی نمایند.